احتمالا شما هم کلی هدف بزرگ دارید که بهش نرسیدید، چه تو زندگی شخصی چه تو بیزینستون. امروز میخوام یه چارچوب ساده و کاربردی رو بهتون آموزش بدم که چطور میتونید اهداف بزرگ رو به اهداف کوچیک و قابل دستیابی تقسیم بکنید. پس تو این ویدیو با من همراه باشید. آقا سلام علیکم، وقت شما بخیر. من مانوئل هستم و تو این کانال در مورد استارتاپ و کسب و کارهای اینترنتی صحبت میکنم. اگه دوست داشتید این مفاهیم رو یاد بگیرید به صورت تجربی با چالش های واقعی، این کانال رو حتما دنبال بکنید، سابسکرایب بکنید، اون زنگوله هم بزنید که هیچ ویدیویی رو از دست ندید. خب امروز میخوام در مورد چارچوب گوست یا GOST با تو صحبت کنم. این 4 حرف میشه سرواژه 4 تا کلمه گولز. G برای گولز، O برای objectives، S برای strategies و T برای tactics. خب سطح اول یا جی اول میشه گل. ما یه هدف والا داریم، میتونیم بگیم بیگ پیکچر، اون چیزی که ما میخوایم در نهایت بهش برسیم و لزوما هم نیاز نیست که اچیوبل یا قابل دستیابی یا تنجبل یا قابل لمس باشه. گل باید به اندازه کافی شفاف، الهام بخش و بزرگ باشه، اما نیازی نیست که جزئیات بیشتر از این داشته باشه و هر چقدر جذابتر برای سازمان و برای خودتون و اون آتش رسیدن بهش بیشتر قابل دستیابی تر خواهد بود برای شما و احتمال موفقیت برنامه‌تون خیلی زیادتر خواهد شد. مثلا ما تو ای سمینار اگر بگیم ما میخوایم رهبر بازار مدیریت رویدادهای آنلاین بشیم یا مدیریت رویداد تو ایران یا تو منطقه بشیم، این میشه یه نوع گل یا یه نوع هدف کلان. خب باکس بعدی او میشه objectives. اینجا دیگه در مورد یک سری اهداف خرد صحبت میکنیم. خب این اهداف خرد باید ویژگی سمارت رو داشته باشن. SMART. خب این سمارت یعنی چی؟ اول اینکه مشخص باشه، اسپسیفیک باشه، دقیقاً در مورد چی داری صحبت میکنید. M measurable یا قابل اندازه‌گیری باشه، خب با کمی باشه یه جورایی. A achievable باشه یا قابل دستیابی باشه. R relevant مرتبط باشه، یعنی با اون هدف کلان یا اون گلی که در نظر گرفتید باید کاملا در یک راستا باشه. و آخری timed یا time bound یا زماندار باید باشه و کاملا باید مشخص باشه که توی چه تایمی و توی چه زمانی میخواید به این هدف برسید. مثلا ما میتونیم بگیم برای همون بحث سهم بازار حالا باید یکی دو تا هدف براش در نظر بگیریم. مثلا ما میگیم افزایش سهم بازار ای سمینار در بازار رویداد آنلاین در ایران به اندازه مثلا 50% در 2 سال آینده. این میشه کاملا دارای زمان، 2 سال آینده، قابل اندازه‌گیری، چون داریم میگیم 50% رشد باید داشته باشید، دقیقاً اسپسیفیک داریم در مورد خودمون صحبت میکنیم و قابل دستیابی و اچیوبل هستش. خب اگه بخوام تقلب بهتون برسونم، برای نوشتن هدف ما معمولا با جمله رو اینجوری شروع میکنیم: افزایش، کاهش، حصول، به دست آوردن، تولید، بهبود. اینا همش سرواژه ها یا کلید واژه هایی هستش که شما میتونید برای اهدافتون ازشون استفاده بکنید. همونطور که گفتیم ابجکتیو ها قراره به گول کمک بکنه. قاعدتا ما برای هر کدوم از ابجکتیو هم نیاز داریم یه سری کار انجام بدیم. استراتژی مسیر رسیدن به اهداف خرد ماست که بعد از اهداف خرد قاعدتا به اهداف کلان میتونیم برسیم. استراتژی نقشه کلی هستند و خب قاعدتا هنوز در مورد جزئیات قرار نیست صحبت بکنیم. قراره بگیم که استراتژی ها یا باید و نباید های ما برای هر کدوم از این اهداف چیه. حالا یه دوستی میگفت استراتژی یعنی باید و نباید ها، دقیقاً هم همینه. خب استراتژی ها عمدتاً با توسعه، ایجاد یا تعیین شروع میشن، به همین راحتی. حالا استراتژی برای اون مثال ای سمینار چی میتونه باشه؟ این که ما گفتیم افزایش سهم بازار میخوایم داشته باشیم. مثلا استراتژی میتونه یکی جایگاه یابی به عنوان یک ابزار جدید تبلیغاتی در مثلا بازار باشه، یا توسعه یک فیچر یا یک توسعه یک بخش جدید تو
این سمینار. اینا همش میتونه استراتژی هایی باشه که میتونه به ما کمک بکنه برسیم به اون هدف جزئی که داریم، اون هدف، اون سمارتی که براش در نظر گرفتیم. و در نهایت زمان اجراست، یعنی قرار ما استراتژی ها رو اجرا بکنیم. به کمک تاکتیک ما میتونیم حصول اطمینان بکنیم که استراتژی ها در مسیر درستی هستن و در نهایت اهداف قابل دستیابی میشن. تاکتیک ها معمولا با استفاده، اضافه کردن، تماس، شرکت تو فلان جا، پیاده سازی فلان چیز و تمام هر آن چیزی که به اقدامات و اجرای یه سری تسک‌ها، یه سری اقدامات مهم و یه سری پروژه‌های مهم منجر میشه. مثلا اینجا ما میتونیم بگیم که اوکی، ما یه کمپین ایکس رو برای فلان جا تعریف میکنیم، یا مثلا یه کمپین روابط عمومی رو برای فلان فیچر یا فلان پوزیشنینگ یا جایگاه یابی به عنوان ای سمینار میام تعریف میکنیم، در اون مثالی که از اون بالا شروع کردیم به گفتن. اما تمام اینها نیاز به یک ایمپروومنت داره، نیاز به یک ارزیابی عملکرد داره. اینجا متریک ها وارد میشن، یه سری شاخص که به ما میگن که آیا مسیر رو درست تونستیم بریم یا نه. مثلا متریک های هر کسب و کار، حالا در زندگی شخصی برای شما، حال در کسب و کار شما میتونه متفاوت باشه. مثلا در این سمینار average درآمد یا average revenue per event یا درآمد حاصل از هر ایونت یک شاخص بسیار مهمیه. به خاطر همین ما تمام تلاشمون رو میکنیم، تمام استراتژی‌ها، اقدامات ما برای حصول اطمینان از افزایش این متریک میتونه داشته باشه. حتی این متریک میتونه جزو اهداف جزئی شما بیاد، یعنی اون جزو ابجکتیو های شما بیاد. مثلا بیایم بگیم که افزایش متوسط درآمد به ازای هر رویداد از فلان از x به 2x. این میتونه یه هدف جزئی باشه که استراتژی ها و اقدامات خاص خودش رو میتونه طلب کنه. خب همونطور که دیدید گست یا GOST خیلی چارچوب دم دستی و خوبیه که میتونه بهتون کمک بکنه که اهداف بزرگ که حالا مثلا تو مثال افزایش سهم بازار هستش رو تبدیل کنید به یه سری تاکتیک کوچیک، یعنی یک سلسله مراتبی داره که هر کدوم علت و معلول هستن و میتونن به همدیگه کمک کنن تا در نهایت برسیم به اون جی یا گلی که حالا در زندگی شخصی یا در کسب و کار به دنبالش هستیم. خب میخوام کاربرد گست رو توی زندگی شخصی با یه مثال بهتون توضیح بدم. مثلا یک هدف شخصی مهم دارم تو زندگیم، این که زندگی سالمتر و افزایش انرژی روزانه داشته باشم، یعنی بتونم راحت‌تر زندگی بکنم، لایف استایل بهتری داشته باشم و انرژی روزانه بیشتری داشته باشم. این میشه گول من یا اون هدف کلان من. حالا میایم تو مرحله بعدی، اهداف خرد یا ابجکتیو ها رو برای این گول مینویسیم. خب ابجکتیو یا هدف اول مثلا میشه کاهش 10 کیلوگرم وزن تو 3 ماه آینده. هدف دوم میشه افزایش زمان خواب مثلا به مدت 7 ساعت در روز. و در نهایت ورزش کردن حداقل 4 روز در هفته یا مثلا 1 ساعت در روز. این میشه 3 تا هدف اصلی که قراره به ما کمک بکنه که ما آدمای سالمتری باشیم و لایف استایل بهتری رو تجربه بکنیم. خب ما توی این مرحله نیاز به یه سری استراتژی داریم تا بتونه اهداف رو میت بکنه. مثلا مرحله اول یا استراتژی اول میتونه تغییر عادت غذایی باشه. به همین راحتی، یعنی ما قراره یه رژیم غذایی یا عادت غذایی رو تغییر بدیم چون پایدارتر و بلند مدت‌تر هستش کلا تغییر عادت غذاییمون. تو مرحله بعدی، استراتژی بعدی میشه تنظیم ساعت خواب یا مثلا کاهش استفاده از موبایل. و برای ابجکت سوم استراتژی بخوایم بگیم، اون داستان ورزش کردن، مثلا ما بیایم پیدا کردن یک فعالیت بدنی لذت بخش که ما دوستش داریم، مثلا نمیدونم یوگا دوست داریم، تنیس دوست داریم، هر چیزی که به هر حال میتونه حال شما رو خوب بکنه، لذت بخش باشه، در نهایت همون داستان ورزش رو هم میت بکنه. خب تو مرحله اول تاکتیک چی میتونه؟ برای استراتژی اول که بحث تغییر عادت غذاییه، مثلا بیایم تصمیم بگیریم سرخ کردنی نخوریم، بیشتر پروتئین مصرف بکنیم، فیبر
کمتر مصرف کنیم، شکر کمتر مصرف بکنیم، کلا برنج نخوریم، ماکارونی نخوریم. اینا همش میشه تاکتیک هایی که میتونه برای اون استراتژی مثمر ثمر باشه. برای بحث تنظیم خواب مثلا میتونیم بگیم که ما بیایم آلارم تنظیم بکنیم، مثلا بذاریم دقیقاً ساعت 10 شب بخوابیم، مثلا 1 شب بخوابیم، مثلا اونور 8 صبح بیدار شیم، میشه 7 ساعتی که مد نظر هستش. ولی خب معمولا میگن قبل 12 بخوابید بهتره. و سومی هم اقدام بعدی یا تاکتیک بعدی که میتونیم مثلا برای اون بحث ورزش داشته باشیم که مثلا بیایم یه پارتنر پیدا بکنیم، بریم باهاش بازی بکنیم، یا تو کلاس نمیدونم آموزش تنیس ثبت نام بکنیم، آموزش یوگا ثبت نام بکنیم. دیدید با این برنامه خیلی راحت میتونید از یه چیز خیلی بزرگ، از یک هدف خیلی بزرگ که مثلا ما میخواستیم زندگی سالمتری داشته باشیم، رسیدیم به یک سری کار اجرایی که مثلا از همین امشب میتونیم شروع بکنیم، آلارم رو تنظیم بکنیم، کلاس نمیدونم فلان ثبت نام بکنیم، یه سری غذاها رو نخوریم و به همین راحتی میتونیم تمام اهداف دیگه تو زندگیمون هم به همین راحتی بهش برسیم. شاید براتون سوال شده باشه که اگر این ابزار گوست برای برنامه‌ریزی خوبه، پس اون OKRی که معرفی کردی اون چیه؟ حالا OKR کلا چیه و اصلا به چه دردی میخوره؟ تو این اپیزود من کامل در مورد برنامه‌ریزی OKR صحبت کردم، اما تو این بخش میخوام تفاوت این دوتا ابزار رو بهتون بگم. خب اولی که ما توی گو سلسله مراتب داریم، از بالا به پایین شکسته میشه همه و میتونه ارتباط معناداری با هم داشته باشه. 4 بخش داره: گول، objectives، strategies و tactics. اما در OKR ما object، کی ریزالت، در نهایت کی ریزالت داریم و کامل بر اساس کی ریزالت ها میایم برنامه رو میچینیم. حالا در نهایت اینیشیتیو هم داره ها، یعنی اون اقدامات ابتکاری که میتونن کمک بکنن به کی ریزالت ها. اما خب این سلسله مراتب کمتری نسبت به گوست داره. خب تفاوت دیگهش روی جزئیات. گوست جزئیات بیشتری داره، میتونه نکات مهمتری و جزئیات بیشتری رو شامل بشه، اما OKR میگن که ساده تر و مختصرتر باید باشه. اما گوست تمرکزش از 0 تا 100، یعنی از هدف تا اقدام رو شامل میشه. اما توی بحث OKR ما پیشرفتمون بر اساس این کی ریزالت ها سنجیده میشه تا برسیم به هدف. اما مهمترین تفاوت این دوتا چارچوب روی مدت زمان اجراست. مثلا گوست برای برنامه‌ریزی‌های بلند مدت و میان مدت استفاده میشه، مثلا 5 ساله، 3 ساله، 2 ساله میتونه برنامه کامل رو بهتون بده. اما OKR برنامه‌های کوچیک و کوتاه مدت رو شامل میشه، مثلا 3 ماهه، 6 ماهه. اما اگه برید این اپیزود OKR رو نگاه بکنید، میتونید ببینید که خیلی من سعی کردم OKR رو با گوست یه جورایی ترکیب بکنم و یک برنامه بهتر و کاملتر که هر دوی اینها رو شامل میشه رو بتونید باهاش اجرا بکنید. خب خیلی ممنونم که تا اینجای ویدیو با من همراه بودید. هم گوست هم OKR هر دو میتونه به برنامه‌ریزیتون کمک کنه، چه تو زندگی شخصیتون، تو کسب و کارتون. گوست یه جورایی سازمانی تره، به عنوان برنامه‌ریزی شخصی هم میتونید بهش نگاه بکنید و کلا ابزار ساده‌ای که میتونید خیلی ازش استفاده بکنید. و به عنوان حرف آخر ازتون ممنونم که ویدیوها رو حمایت میکنید و برای دوستانتون به اشتراک میذارید. هر سوالی، نظری دارید حتما توی کامنت ها با من مطرح بکنید و سابسکرایب هم یادتون نره. اگر تا اینجا اومدید و سابسکرایب نکردید، حتما این سابسکرایب رو بزنید، دکمه رو، زنگوله هم حتما بزنید تا ویدیوهای جدید رو از دست ندید. دمتون گرم، تا ویدیو بعدی، فعلا.